درود دوستان، یاشار هستم و شما چنل آرتمیاش تریدر رو دارید میبینید، دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. امیدوارم که از هر جای این کره خاکی صدای منو میشنوید حال دلتون عالی باشه و از هم مهمتر صحیح و سالم باشید. تو این ویدیو میخوام آپدیت چند تا از ایردراپ هایی که اخیرا معرفی کردیم رو با هم دیگه مورد بررسی قرار بدیم، ببینیم که در چه وضعیت و حالتی هستن و آپدیت هایی که براشون اومده به چه صورته. قبل از هر چیز دوستان، یه نکته خیلی بزرگ و مهم تو ایردراپ ها وجود داره. با توجه به اینکه هیچ گونه سازمانی، هیچ قوانینی برای بررسی عملکرد ایردراپ ها وجود نداره، هیچ قانونی برای اینا وضع نشده، اینکه مثلا مکانی باشه که اینا رو مثلا بازخواست بکنن یا اینکه محاکمه بکنند. واقعا سازوکارهای ایردراپ ها رو دقیق نمیشه در آورد که بگیم که آره این ایردراپ حتما اوکی، این ایردراپ حتما اوکی نیست. و با توجه به اینکه هیچ گونه قانون و بازرسی برای عملکرد این ایردراپ ها نیست، بنابراین واقعا بازم تکرار میکنم کلیه ایردراپ ها واقعا هیچ تضمینی توشون نیست و 50-50 هستند. من نکته خیلی مهمی که باید خیلی بهش تأکید کنم و شما هم حواستون باشه، هر ایردراپی که شرکت میکنید، اول اینکه کیف پولی که میخوایم بهش متصل بکنید 100% کیف پول مخصوص همون ایردراپ باشه و خالی باشه، یعنی هیچ چیزی توش نباشه. من تو ویدیوی راه کلاهبرداری ایردراپ رو براتون توضیح دادم و یکی از اونها هم همین ایردراپ های تقلبی بودن که ممکنه کیف پولتون رو متصل کنید و اگر تو کیف پولتون چیزی باشه کیف پولتون رو خالی بکنه. این نکته خیلی مهمه. نکته دوم، هر ایردراپی برای برداشتش، برای اینکه بخواد یه چیزی برای شما ایردراپ بکنه، بخواد مثلا اون تعداد سکه رو بخواد ایردراپ بکنه، از شما چیزی بخواد، اون ایردراپ 99% اسکمه. ایردراپ نیاز نیست که شما چیزی در واقع براش بریزید که چیزی به شما بده. اکثر این ایردراپ های اسکم هستند. مثلا اشتباه نکنه همین ایردراپ اخیر ایردراپ مونوریکس بود که ما مثلا معرفیش نکردیم. برای در واقع دریافت سکه‌هاش بایستی 5 تا توم میدادی مثلا. این مشخصا کاملا مشخصه که اسکمه. و یه سری ایردراپ های دیگه هم هستن برای یه سری از تسک ها میان یه مقدار تون از شما میگیرن، مثلا میخوان یه بوستی فعال بکنن. مثلا جلوتر الان تایم فارم هم این قضیه رو فعال کرده. اینا رو داخل ایردراپ ها با توجه به اینکه مشخص نیست سازوکارش در آینده چه اتفاقی بیفته، این کار رو نکنید. نمیگم این اسکمه، ولی این کار رو اصلا نکنید. این 2 تا نکته خیلی مهم بود که باید حتما بهتون اشاره میکردم. اما بریم برای آپدیت بلوم. اومده یک در واقع رودمپی رو داده. همینجور که میدونید توی 24 جولای ترایبار رو فعال کرد، همون دقیقاً شبیه همون اسکوات هست. الان یه سازوکاری رو میخواد در واقع بیاره بالا به نام مم پد اضافه کرده. در واقع پلتفرمیه که برای همه این شرایط رو در واقع فراهم میکنه که هر کسی دلش بخواد بتونه به راحتی توکنش رو بیاره بالا. یعنی یک پلتفرمی است که اگر کسی علاقه داشته باشه توکن بده بیرون، بتونه از این پلتفرم استفاده بکنه. همونجور که قبلا هم بهتون گفتم، بلوم قراره که بزرگترین صرافی غیر متمرکز روی مینی اپ تلگرام باشه و واقعا میتونه انقلابی تو بحث صرافی غیر متمرکز باشه. همونجوری که داریم میبینید تو کوارتر سوم بحث سواپ رو داره. احتمال داره تو کوارتر سوم بحث سواپش فعال بشه، یعنی نرم افزارش بیاد بالا و شما بتونید ارزها رو با هم دیگه سواپ بکنید. و این نکته خیلی جالبیه. و نکته که اینجا وجود داره اینه که تو قسمت ولتش اگه شما برید همونجوری که دارید میبینید درخواست پلیز ریکانکت داده. شما باید حتما ریکانکت ولتتون رو انجام بدید، حالا همون تون کیپرتون رو، که این اتفاق حالا به چه علت به خاطر آپدیتاش به وجود اومده یا نه، حتما کیف پولتون رو مجددا آپدیت بکنید. کانکت والت رو مجددا میزنید و بهش درخواست اوکی میدید که بتونید وصل بشید و منتظر میمونید که کانکت بشه. شاید این درخواست ریکانکت احتمالاً به خاطر اون آپدیتیه که تو تلگرام به وجود اومده. نمیدونم به چه علتی است که تلگرام داره یه کار میکنه که کیف پولا همه دیسکانکت بشه. حالا داستانش چیه احتمالاً در آینده متوجه میشیم. داستانی که برای مم کوین بود، ویدیویی که این بالا قرار دادم حتما ببینید. چند تا نکته خیلی مهم در مورد اینکه ممکنه در واقع یه سری ایردراپاتون بپره، حتما اون کارا رو باید انجام بدید. لینکش رو این بالا قرار میدم، حتما اون ویدیو رو ببینید.
پس اتصال کیف پولتون حتما مجددا انجام بدید. یه آپدیتی که خود تلگرام اومده، البته مال خیلی وقت پیشه، من یادم رفت بهتون بگم، این داستان اینکه بتونید چند تا ربات رو پشت سر هم فعال بکنید و بینشون در واقع بتونید حرکت بکنید، خیلی کاربرد خیلی جالبیه که در واقع اومده تلگرام اضافه کرده. از این بالا شما این فلشه رو بزنید، این پایین به صورت یک نواری میاد بالا که بین این در واقع ربات ها میتونید شما حرکت بکنید. این یک کاربرد خیلی جالبیه که تلگرام اضافه کرده. خب مثلا الان ببینید من الان بلوم و تایم فارم رو دارم با هم دیگه بالا آوردم و دارم استفاده میکنم و الان میرم وارد تایم فارم میشم. اما اطلاعیه مهمی که تایم فارم داده، گفته که تا 15 آگوست، یعنی تقریبا 8 روز دیگه، 8 الی 7 روز دیگه کسی وارد ربات نشه، به ازای هر روز استخراجاش هی میسوزه. یعنی روز اول مثلا 10,000 تا میسوزه، روز دوم 20,000 تا، به ازای هر روز 2 برابر میشه، انقدر کم میشه که تا 0 بشه. پس حواستون باشه که اگر تایم فارمتون رو ورود نکردین حتما یه ورود بهش بزنید که این داستان در واقع توکن سوزیش اتفاق در واقع نیفته. قسمت ارنش قسمت استور اضافه کرده که شما میتونید رباتی رو فعال بکنید که به صورت اتوماتیک ریوارد ها رو در واقع کلیم بکنه براتون، که 1 تن هم از شما خواهد گرفت که من به شما پیشنهاد نمیدم. همونجور که ابتدای ویدیو به شما گفتم، این امکاناتی که با تن و اینا فعال میشه رو لطفاً بهش خیلی توجه نکنید. خب آپدیت بعدی مربوط میشه به ایردراپ دبلیو کوین. همونجور که میدونید دبلیو کوین هنوز بلاک چینش مشخص نیست، اما توی رودمپ جدیدش که اینجا اومده گفته که بلاک چین سلکشن اینجا ما میخوایم انجام بدیم و به زودی این اتفاق میفته. اما کانکت ولتش هم فعاله و شما میتونید به تون کیپر فعال بکنید. احتمالاً رو شبکه تون میخواد فعال بکنه و حتی یه قسمتی اینجا اومده که تون کوین سون هست، یعنی که بخواد تو بالانس شما تون کوین ایجاد بکنه. احتمالاً یه سازکار رو میخواد فعال بکنه که بتونید شما از داخل همین محیط تون دریافت بکنید. از این قسمت استیکینگش هم حتما میتونید استفاده بکنید. من قبلا بهتون گفتم تو تایم فارم هم همچین اتفاقی افتاده. میتونید میزان توکناتون رو حالا از 3 روز، 7 روز تا 14 روز یکی از این روزها رو انتخاب بکنید و حالا مثلا 50% رو استیک بکنید که بتونید حالا اگر فعالیت هم ندارید حداقل بعد اون مقدار یه مقدار سود به شما بده دیگه. 20% مثلا سود میده. شما 3 بار یعنی میتونید این کار رو انجام بدید. بعد اون 15 روز، اون مدت زمانی که انتخاب کردید، دوباره میاد دوباره استیکتون رو فعال میکنید که بتونید حداقل اگر فعالیتی نمیکنید از استیک کردنش یه مقدار سود دریافت بکنید. ممنونم تا آخر ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید واقع شده باشه. من تو ویدیوهای بعدی در مورد آپدیت های جدید همستر میخوام صحبت بکنم، بازی های جدیدی که آورده و اینکه نهایتا اصلا تعداد پروفیت مهمه یا تعداد سکه ها، نهایتا اینکه چه ارتباطی بین اون دستاوردها و پروفیت ها و سکه ها داره که داخلش اصلا حرفی از کلیدها هم نزده. در آخر اگر علاقمند به دنیای ارز دیجیتال هستی و میخوای اطلاعات بیشتری در این حوزه کسب بکنی، پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال هر آنچه که شما نیاز داری برای سرمایه گذاری در دنیای ارز دیجیتال میتونه در اختیار شما قرار بده. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. روزتون خوش، روزگارتون طلایی.